وزارت کارهای داخلی تاجیکستان از بازداشت یک ساکن نویه یووان با اتهام فریب دادن ساکنان با وعده دریافت چپته‌های ارزانتر پرواز به روسیه خبر داد. در گزارشی که در برنامه اخبار وزارت کارهای داخلی نشر شد گفته می شود که خالف نعمت الله اکبرخانویچ سال تولدش 1977 و اممسلکش رسولوف کامل سال تولدش 1986 ساکنان نویه یووان از دو ساکن وعدت برای چپته پرواز کولاب مسکوا از او 8950 سومونی و 8450 سومونی گرفته آنها را فریب دادند. نعمت الله خالوف و کامل رسولوف در عموم از 16 ساکن تاجیکستان با وعده خرید دادن چپته پرواز به شهرهای روسیه 128000 سومونی گرفته به فایده خود صرف کردند. خالوف دستگیر شده است ولی رسولوف کامل را تحت کوفتکوف قرار دادند. روسیه بعد یک سال بستن مرزهایش به سبب پاندمی کرونا ویروس از 1 اپریل سال جاری به پروازها از تاجیکستان اجازت داد. ده‌ها هزار از ساکنان تاجیکستان که منبع اساسی تامین روزگار اکثریت عائله‌هایش مردکاری در روسیه است در پی این برای خریدن چپته‌های پرواز به اویاکاسا فرو ریختند. شرکت‌های هواپیمایی با استفاده از چنین گرمی بازار نرخ پروازهایشان از تاجیکستان به شهرهای روسیه را تا به 17000 سومونی بالا بردند. طلبات زیاد به چپته‌های پرواز از روسیه بازار قلابان را هم گرم کرد. صدها نفر از خواهشمندان سفر به روسیه به دام قلابان افتادند که در نزد اویاکاساها با وعده دریافت چپته‌های ارزانتر ساکنان را فریب می‌دادند. این همه ناراضگی‌های زیاد را در بین اهالی به وجود آورد و اگنسی اویاسیای گراجدانی تاجیکستان روز 22 اپریل نمایندگان شرکت‌های هواپیمایی روسیه را دعوت کرده به آنها برای پایین آوردن نرخ پروازهایشان 2 روز وقت داد. اگنسی گفت در صورت اجرا نکردن این طلب شرکت‌ها را از حق انجام پروازهای چارتری از تاجیکستان به روسیه محروم خواهند کرد. شرکت‌های روسیه این طلب را پذیرفتند و نرخ‌هایشان را از 3000 تا 8500 سومونی پایین آوردند. ولی کارافتادگان میگویند دریافت چپته با این نرخ چندان آسان نیست و باز هم در بین میانروهای پیدا شدند که از حساب فرق بزرگ بین نرخ رسمی و نرخ بازار فایده کلان به دست می‌آورند.